خیلیاتون دوست داشتید که در مورد ازدواج و روابط و اینجور مسائل از نظر متافیزیکی و انرژیایی اطلاعات بیشتری داشته باشید. تو این ویدیو میخوام در مورد انتخاب همسر مناسب برای خودمون از نظر متافیزیکی و انرژیایی صحبت بکنم که چه شاخص‌ها و چه ملاکایی رو باید مد نظر قرار بدیم و اصلا چطور بفهمیم که همسری مناسب ما هست یا نه. خیلی‌ها فکر میکنن که انتخاب همسر یعنی کسی که اخلاقش خوب باشه، ظاهرش خوب باشه، حالا شغل و درآمد و وضعیت مالیش خوب باشه. اما از نظر متافیزیک و انرژی موضوع خیلی فراتر از این حرف است و ازدواج پیوند انرژیایی بین دوتا روحه. هر انسانی یه میدان انرژی داره، یه حاله انرژی داره، یک ارتعاش خاصی داره که اینا حاصل افکارشه، حاصل احساساتشه، حاصل کارماهاش در زندگیه، حاصل انتخابهاشه. در کل بخوام بگم توی مسیر روحی خودشه. حالا وقتی شما با یک نفر آشنا میشی در واقع قراره که دوتا میدان انرژی با همدیگه تبادل داشته باشن. اگه این دوتا فرکانس با همدیگه هماهنگی داشته باشن، هارمونیک باشن با هم اصطلاحاً، اون رابطه به شدت میتونه رشد دهنده باشه، قشنگ باشه، زیبا باشه، آرامش بخش باشه. اما اگر ناسازگار باشه، حتی اگر اون عشق ظاهری که به خاطر هیجانات اولیه هستش زیاد باشه، بعد از یه مدت انرژی این دو نفر شروع میکنه با هم به تضاد پیدا کردن. از نظر متافیزیکی ازدواج درست یعنی پیوند دو روح در یک میدان انرژی مشترک. وقتی این حالت اتفاق میفته نه تنها این دو نفر ارتعاششون هماهنگه، بلکه باعث بالا رفتن فرکانس همدیگه هم میشن. حالا اینجاست که فرق بین روح هم ارتعاش و جفت روحی اهمیت پیدا میکنه. روح هم ارتعاش روحیه که توی مسیر رشدت میتونه باهات همسفر باشه، که بخشی از در واقع مسیر رشدت باشه. اما جفت روحی یا نیمه روحی در واقع یک روحیه که از منبع ارتعاشی خودت، یعنی در همون سطحی که تو هستی از همون منبع اومده، از همون سطح اومده و یه جور یه آینه فرکانسی از خودت، نه اینکه ظاهر و اینا شبیه تو باشه، نه، دارم در مورد فرکانسش صحبت میکنم. حالا اون فرد مورد نظرت رو چطور تشخیصش بدیم؟ وقتی دو نفر از لحاظ انرژی با هم سازگارن، حتی بدنشون هم واکنش نشون میده. مثلا کنارش حس آرامش داری، یا وقتی کنارشی حس میکنی که زمان داره سریعتر میگذره، یا وقتی که ازت دور میشه هم تو هنوز حس میکنی که انرژیش دورت هست. این یعنی ارتعاشاتتون وارد همدیگه شدن و یک اتصالی در سطح میدانهای انرژی شکل گرفته. اما اگر که بعد از ملاقات با اون شخص یا وقتی که کنار اون شخص هستی احساس اضطراب داری، احساس سنگینی داری، حس خوبی نداری، حس بیقراری داری، این یعنی اینکه حاله تو با حاله اون شخص در تضاده و تو روابط بلند مدت مشکلات عدیده‌ای برات پیش میاد و سازگاریتون با هم احتمالش خیلی پایین تره. دوستان، اینا سوای اون صحبت ها و مشاوره هایی هست که شما بایستی از لحاظ روانشناسی انجام بدید و من دارم از نظر انرژیایی و متافیزیکی عرض میکنم. جالبه بدونی که چاکراها هم نقش کلیدی دارن توی تشخیص سازگاری بلند مدت بین دو نفر. اگر چاکرای قلب بین دو نفر هماهنگ باشه، سطح ارتعاشاتش، بین این دو نفر عشق به وجود میاد. اگر چاکراهای ریشه‌شون با هم هماهنگ باشه، توی اون رابطه با هم احساس امنیت و ثبات میکنن. اگر چاکراهای گلوشون با هم هماهنگ باشه، اینا احساس درک متقابل دارن، همدیگر رو درک میکنن، حالا چه کلامی چه حسی. پس سه تا چاکرا نقش مهمی دارن برای اینکه ما تشخیص بدیم که آیا این فرد همسر مناسب ما هست یا نه. چاکرای ریشه، چاکرای قلب و چاکرای گلو. و همسر درست تو کسیه که چاکراهای گفته شده در کنارش در تعادل و در جریان باشن. اگه فقط دوستش داشته باشی و کنارش احساس امنیت نکنی، نه، اون همسر بلند مدت تو نیست. چاکراهای ریشه با هم در تضادن. بعضیا در کنارشون احساس امنیت و ثبات خوبی داری، اما نمیتونی واقعا عمیقا دوستشون داشته باشی. این یعنی اینکه چاکراهای قلب نمیتونن با هم به یک تعادل برسن. بعضیا رو دوستشون هم داری اما نمیتونی ارتباط متقابل عمیقی برقرار کنی، یک درک متقابل خوبی از هم داشته باشید. این یعنی که چاکراهای گلو نمیتونه انرژیشون با هم هماهنگ بشه. یکی از قوی ترین تستای متافیزیکی که تو این زمینه میتونه خیلی قوی و شفاف و بدون نیاز به در واقع خیلی انرژی زیاد
برای شما مشخص کنه این مورد رو، مدیتیشن تست انرژی اتصال روحیه. دوستان باید یه 10 دقیقه رو برای این قضیه واقعا خوب وقت بذارید و خوبیش هم اینه که خودت میفهمی دیگه. نیاز به مشاور رو نمیدونم از من بپرس، از اون یکی بپرس، از کسای دیگه بی نیاز میشی، خودت متوجهش میشی، روحت متوجهش میشه. اما روش صحیح و آسون این مدیتیشن به چه شکله؟ توی جای آروم و خلوت، حالا توی اتاق خودت، کسی دور و برت نباشه، سکوت باشه، میشینی، چشمات رو میبندی و بایستی نشسته انجام بدی حتما و خوابیده یا مدلای دیگه نمیشه. بایستی توی شرایط راحت بشینی، توی ذهنت تصویر اون شخص رو میاری که دقیقاً مقابل تو نشسته، یعنی تجسم میخوام بکنی. خب نشستی، اونم دقیقاً مقابل تو و رو به تو نشسته. میخوایم بریم سراغ اون چاکراهای اصلی که توی رابطه بهت گفتم، قلب و ریشه و گلو. اول میای تصور میکنی که بین چاکرای قلب تو که این ناحیه هستش، خب مرکزش این ناحیه میشه، و چاکرای قلب اون آدم تصور میکنی که دقیقاً اون هم مرکز قفس سینه‌ش یه خورده بالاتر از جایی که استخوان‌ها شروع میشه. تصور میکنی که بین این دو ناحیه از بدن تو و اون شخص یک اتصال نوری برقرار شده. دقیقاً اینطور تصور بکن که یک اتصال نور بین، حالا چاکرای قلب میتونی اتصال نور سبز در نظر بگیری، خب یک اتصال نور سبز بین چاکرای تو، یعنی این ناحیه از چاکرای تو و دقیقاً اون ناحیه تو بدن اون آدم شکل گرفته. یه اتصال قدرتمند انرژیایی شکل گرفته. اگر بعد از اینکه 1-2 دقیقه این حالت رو تجسم کردی، خب با آرامش کامل، توی سکوت و ریلکسی کامل، خلاصه اگر بعد از 1-2 دقیقه که این تجسم رو داشتی و حس میکردی که یک اتصالی هست و یک تبادل انرژی داره صورت میگیره، حس سبکی کردی، حس یک گرمای خوب و ملایم کردی، یا یه حس لبخند درونی به دست داد، حس کردی خوشحال شدی، حس کردی به شعف در اومدی، یعنی این که امکان اتصال چاکرای قلب تو با چاکرای اون آدم هست، یعنی یه فرکانس مثبتی بین چاکراها جریان داره. این تست دوستان خیلی دقیق تر از هر چیز دیگه میتونه به شما جواب بده. چرا؟ چون مستقیم داری از سطح انرژی جواب میگیری. همین کار رو دقیقاً برای چاکرای گلو با رنگ آبی آسمونی، آبی کمرنگ، و چاکرای ریشه با رنگ قرمز کمرنگ انجام بده. اگر که حالا موقع انجام این تست حس، خصوصا زمانی که روی چاکرای قلب داری تست میکنی باش، حس سنگینی کردی، حس بیقراری کردی، حس تنگی نفس کردی، این یعنی اینکه ناسازگاری انرژیایی بینتون هست. در مورد چاکرای دیگه هم دقیقاً همینه ها. یعنی اگر اونجا هم تو احساس فشار، سنگینی یا بیقراری کردی وقتی که مثلا داری چاکرای گلوت رو به چاکرای گلوی اون متصل میکنی، اون هم دقیقاً همینه. و ممکنه حالا قلب خوب باشه ولی گلو مشکل داشته باشه اتصالش، یا ممکنه گلو و قلب اوکی باشن ولی ریشه نتونه متصل بشه. یعنی چی؟ یعنی در کنار هم نمیتونی احساس امنیت بکنید. دوستش داری، درکت هم میکنه، ولی تهش دلتو میلرزونه، تهش یه جورایی بهت حس ناامنی میده. یه نکته عجیب ولی واقعی اینه که بعضی وقتا توی جذب همسر یک سری تداخلات انرژیایی پیش میاد. چرا؟ چون اون فرد هنوز درگیر کارماهای گذشته، روابط گذشتهش یا افراد گذشته است از نظر انرژیایی، و اون پیوندهای نامرئی قدیمی باعث میشن که نتونه با فرکانس جدید یا با شخص جدید خودش رو تطابق بده، هم فرکانس کنه، اصطلاحاً هماهنگ بشه، همراه بشه. برای همینم قبل از انتخاب همسر بایستی پاکسازی انرژی روابط گذشته رو انجام بدی و موضوع بسیار مهمیه دوستان. به شدت میتونه دوستان روابط شما رو، جذبهای شما رو در زمینه همسر، در زمینه مسائل مختلف ارتباطات واقعا دگرگون کنه. چرا؟ چون از این اتصالات اتری مزاحم پاک میشه چاکراهات و تو میتونی اون چیزی که میخوای رو راحت‌تر جذب بکنی، راحت‌تر وارد زندگیت بکنی و مشکلات و در واقع اذیت‌های کمتری رو تجربه بکنی. حالا من در مورد این موضوع چون یکم خاص‌تر میشه توی کانال دروازه نور 2 در مورد صحبت میکنم و اونجا ویدیوشو قرار میدم. از نظر متافیزیکی همسر درست همسریه که نه تنها با ذهنت
و قلبت هماهنگه، بلکه با روحت هم هماهنگه. یعنی وقتی که کنارش هستی حس رشد داری، حس الهام داری، حس آرامش داری. به قول معروف روحت هم داره میخنده، نه اینکه فقط ذهنت یا نفست بخنده. و اگر در یه همچین رابطه‌ای باشی به تبریک میگم. این باعث میشه که تو انرژیت بره بالا، نه اینکه انرژی تحلیل بره. گول این فیلم‌های عاشقانه رو هم نخور که عشق واقعی باید سخت به دست بیاد، باید نمیدونم خیلی بجنگید براش. حالا شاید خانم‌های این مدلی بیشتر دوست داشته باشن، اما واقعا این اصلا نشونه خوبی نیست و یک باور اشتباهیه که از نظر احساسی شاید تو ذهن بعضیا کاشته شده باشه که باید طرف حتما خیلی بجنگه، خیلی سختی بکشه، خیلی عذاب‌های زیادی باید در مسیر این عشق تحمل بکنه. اما از نظر فرکانسی یک عشقی که تو یک مسیر صحیح هست، یک عشقی که واقعا اون دوتا روح مناسب هم هستن، اون دوتا خانواده، اون دو میدان انرژی میتونن در کنار هم دیگه قرار بگیرن، اون عشق با سختی و زور و فشار و تقلا و جر و بحث و دعوا پیش نمیره. اون عشق با آرامشه، حس آرامش میده، حس گسترش میده، نه اینکه حس درد بده، حس ترس بده، حس فشار بده به یه طرف. یه حقیقت خاص‌تر هم هست که توی این جهان انرژی که خداوند داره کل این کائنات رو، کل این کیهان رو هدایت میکنه و یه کرم زیر یه سنگ روزیش براش به دست میاد، اگرم با یه فرد اشتباهی وارد رابطه شدی اینقدر خودتو ملامت نکن. اون تجربه به خاطر این بودی که تو ارتقای روحی داشته باشی، در واقع برای ارتقای روحی تو طراحی شده بوده. دیگه نیاز نداری که با یه نفر چند سال تو رابطه بجنگی که آدم تو بشه و آخرش هم بفهمی که ای داد و بیداد، این آدم من نمیشه، این آدم من نبود، آدم رابطه بلند مدت با من نبود. ای کاش یه نفر منو به درونم و به خودم آگاه کرده بود، ای کاش خودم رو اول بهتر میشناختم و بعد اقدام میکردم برای ازدواج. برای انتخاب درست به جای اینکه بگی من دوست دارم همسرم نمیدونم شبیه احسان علی خانی باشه یا پسرها بگن شبیه هدیه تهرانی باشه، نمیدونم از این حرفا، بگو که خدای عزیزم من آمادم همسر الهی و هم ارتعاش خودم رو جذب بکنم. بگو خدای عزیزم من کسی رو میخوام که بتونم کنارش عشق، امنیت و ثبات و درک متقابل عمیق رو تجربه بکنم، نه اینکه همسری بگیرم که بقیه حسرتش رو بخورن یا نمیدونم بقیه چشمشون در بیاد یا یه سری لذت‌ها رو باش تجربه بکنم که خیلی زودم عادی و بی‌معنی میشه. خدایا من از نفس خودم، از هوس‌هام، از نفسانیت‌هام به تو پناه میبرم. به من کمک کن، اجازه بده من درست زندگی بکنم. وقتی این جملات رو واقعا بپذیری و باورشون بکنی، اون وقتی که جهان میتونه برات گزینه مطابق با روح تو رو توی زندگیت بیاره، نه صرفا کسی که ذهن الانت با اطلاعات و تجربه الانت برات انتخاب کرده. از نظر انرژیایی وقتی که درونی تصمیم میگیری که من آماده یک عشق پاکم، من آماده یک عشق واقعیم، نه ادا اطفار، نه اینکه برای بقیه چیزایی رو بخوام ثابت بکنم، اون وقتی که جهان شروع میکنه به تنظیم برخوردهات، اتفاقات، شرایط، ایده ها و زمان بندی ها، هم زمانی های اتفاق میفته که اون اتفاق رو انشالله به لطف خداوند بتونی جذبش بکنی. دوستان وقتی درون تنظیم بشه با اون فرکانس صحیح و مثبت، اتفاقات برات میفته ناخودآگاه و اصلا خودت تعجب میکنی، تصادفی با یکی برخورد میکنی که دقیقاً مناسب توه. بعدن که خودت میشینی فکر میکنی میبینی که خداوند چجوری از سر لطفش یه جوری اتفاقات رو گردون که شما دوتا با همدیگه برسین، شما دوتا با همدیگه ارتباط برقرار بکنید، همدیگه رو ببینید، همدیگه رو ملاقات کنید، همدیگه رو جذب هم بشید. اصلا میدونی مشکل اکثر آدما چیه؟ مشکل اکثر آدما اینه که یه سری تجربه‌های اشتباه میکنن، بعد تازه عقلشون میاد سر جاشون. قسمت سختش اینه که باید قبل از اینکه تجربهش بکنی اول بفهمیش. اگر بتونی قبل از اینکه یه همچین رابطه‌ای رو تجربه بکنی، لذتش رو درک بکنی، عمیق بودنش رو، معناش رو و رفع نیازهات رو در درونش بفهمی، اون وقتی که تو روابطت تو زندگی بردی و وقتی که سنت بالاتر میره دیگه بدهکار روح خودت نیستی.